چطور با 5 جمله ساده دلشو ببری؟ فیلمش رو توی ذهنت بساز. همین الان چشمات رو ببند و به جای اون شخص معمولی بهرام رادان یا هومن سیدی رو توی ذهنت تصور کن که با همون نگاه عمیقش بهت 5 تا جمله میگه. فکر میکنی چه حسی داره؟ بله، احتمالاً حس خوبیه، نه؟ جالبش اینه که میگی من اون 5 تا جمله رو از یه آدم معمولی شنیدم، اما اثرش انگار اندازه یه سوپر استار بوده. میخوای رازش رو بدونی؟ خب دقیقاً امروز میخوایم رازش رو با هم کشف بکنیم. به نام خالق عشق و جذابیت، حسین رادی هستم، کوچ روابط عاطفی، و امروز میخوایم با هم یه سفر عمیق بریم به دل روابط عاشقونه. مثل همیشه لطفاً ساب و لایک و زنگوله رو فراموش نکنید. خیلی خوب. تا حالا شده یه جمله ساده کل زندگیت رو عوض بکنه؟ یه جمله که نه از یه سلبریتی شنیدی، نه توی یه فیلم، بلکه از کسی که کنارت بوده و همون یه جمله برای همیشه توی خاطرت مونده. بله، این قدرت کلمات هستش. بعضیا میگن علتش فقط یه واکنش شیمیایی توی مغزه. چطور؟ اونا میگن وقتی زن یه جمله رو میشنوه که نیاز عاطفیش رو هدف گرفته، مغزش یه هورمون به نام دوپامین ترشح میکنه و حس لذت و اشتیاق و وابستگی رو تو وجودش زنده میکنه. خب این نظر اوناست، نظر شما چیه؟ اما قسمت جالبش اینجاست که حتی اگه اون زن درگیر مشکلات زیادی هم توی زندگیش باشه، مغزش نمیتونه در برابر این جملاتی که امروز میخوام بگم مقاومت کنه. بریم سراغ 5 دسته از جملاتی که قراره هیچ زنی در مقابلش مقاومت نکنه. دسته اول جملات کنجکاوی برانگیزه. این دسته از جملات مثل یه تریلر جذاب از یه فیلم اکران نشدن. زن رو توی حالت انتظار شیرین نگه میداره و ذهنش رو مدام درگیرت میکنه. خب بیاین با هم چند تا مثال بزنیم. مثلا فرض کن با پیام یا یه گفتگوی خودمونی بهش میخوای این جمله‌ای که الان میگم رو بگی. خوب دقت کن، اگه لازم شد بنویسش. این جمله اینه. بهش میگی میدونی بدترین اتفاق رابطمون چیه؟ اینه که من دارم کم کم بهت عادت میکنم، اما میدونی بهترینش چیه؟ این که تو هر روز یه جوری منو غافلگیر میکنی که نمیتونم بهت عادت بکنم. دلیل اثرگذاریش اینه که هم احساس دلبستگی رو نشون میدی، هم تازگی رابطه رو. حتی میتونی توی موقعیت‌های رمانتیک یه جمله مثل این جمله که الان میگم رو بهش بگی. بهش بگو وقتی با تو هستم احساس میکنم دارم یه کتاب جذاب رو میخونم که هم وسوسه میشم زودتر آخرش رو بدونم، هم نمیخوام زود تموم بشه. این جمله میدونی چی کار میکنه باهاش؟ این تشبیه زیبا بهش میگه که چقدر همراهیش برات ارزشمنده و دوست داری این رابطه برای همیشه ادامه دار باشه. خب میدونید چرا این جملات کنجکاوی برانگیز اینقدر اثرگذارن؟ علتش اینه چون حس ماجراجویی رو توی طرف مقابلت بیدار میکنی. رابطه رو از یه روتین یه نواخت خارج میکنی و به طرف مقابلت این حس رو منتقل میکنی که همیشه چیزای جدیدی برای کشف کردن توی رابطتون وجود داره. اما قطعا دسته اولی که الان گفتم نمیتونه به تنهایی کامل باشه و اینجاست که میرسیم به دسته‌ای که واقعا میتونه معجزه بکنه. دسته دوم جملات تحسین کننده هوش و شخصیت هم. این جمله برخلاف تحسینای ظاهری زودگذر مثل یه حکاکی روی سنگ موندگارن، چون به جای تمرکز روی چیزی که ممکنه با گذر زمان تغییر بکنه روی ماهیت واقعی طرف مقابلت دست میذاره. مثلا وقتی دارید برای زندگی آینده‌تون برنامه ریزی میکنید اینجوری بهش بگو تو تنها کسی هستی که وقتی یه چیزی رو برات میگم نه تنها میفهمی بلکه به لایه عمیق‌تر از اون هم پی میبری و لایه‌های زیرینش رو میبینی و به هم نشونش میدی. خب این جمله بهش میفهمونه که تو رو به چالش فکری میکشونه و دیدگاهش برات ارزشمنده و عاشقانه با همین جمله شیفتت میشه. یا وقتی ازش در مورد یه موضوعی راهنمایی میخوای بهش اینجوری بگو
همیشه منتظرم ببینم نظر تو در مورد چیزی که ازت راهنمایی میخوام چیه، چون تو تنها کسی هستی که میتونی از یه زاویه کاملا متفاوت به قضیه نگاه کنی. اینطور جمله ها به طرف مقابل میفهمونن که فراتر از ظاهرش دیده میشه و مهمتر از همه این که تو پارتنرت اعتماد به نفس ریشه دار ایجاد میکنه و نشون میده که درک و شعور و شخصیتش برای تو خیلی مهمه. این جمله‌های قشنگ رو خوب یاد بگیر و به کار ببر. میرسیم به دلنشین ترین بخش ماجرا، دسته سوم، جملات عاشقانه و احساسی. این دسته از جملات مثل بارون بهاری هن که آروم آروم میاد روی پوستتون. شاید تو نگاه اول ساده به نظر بیاد، ولی وقتی از صمیم قلب بیان میتونن عمیق ترین اثر رو روی طرف مقابلتون بگذارن. مثلا این جمله رو ببین، اینجوری بهش بگو که وجودت توی زندگی مثل نفس کشیدن اول صبحه. شاید همیشه نبینمش، اما زندگیم بدون اون لنگ میزنه. این تشبیه زیبا بهش میفهمونه که وجودش برات ضروریه، مثل هوایی که بدون اینکه ببینی هر لحظه بهش نیاز داری. یا مثلا این جمله‌ای که الان میگم و دقت کن، این جمله هم خیلی قشنگه. گفتم میتونی اینا رو یادداشت کنی و به کار ببری. بهش اینجوری بگو وقتی پیشمی، حتی اگر ساکتم باشی، بازم انگار طولانی ترین و صمیمی ترین گفتگوی زندگیمون رو داریم. این جمله بهش میگه که تو حتی توی سکوت هم باهاش ارتباط برقرار میکنی و حضورش برات کافیه. خب ولی چرا این جملات اینقدر تاثیرگذارن؟ چون این جملات نیاز به امنیت عاطفی که عمیق ترین نیاز هر انسانیه رو تأمین میکنه. احساس دیده شدن و شنیده شدن رو به طرف مقابل میده. رابطه رو از سطح ظاهری و مادی به سطح روحی و عاطفی میبره. و جالبه بدونیم خیلی از زن و شوهرها یا پارتنرایی که دچار خیانت میشن به خاطر رعایت نکردن یا نگفتن یا دریغ کردن همین جملاته که به دردسر و مشکل میافتن. بریم سراغ دسته چهارم. دسته چهارم جملاتی هستند که دل هر زنی رو میبره، جملات عمیق و هوشمندانه. این دسته از جملات مثل کلید مخصوص باز کردن قفل قلب یه زنه. جملاتی که فراتر از ظاهر میرن و توی عمق وجودش، روح و روانش تأثیر میگذارن. پس خوب گوش کن و اگه دوست داشتی اینها رو هم یادداشت کن و به پارتنرت بگو. 2 نمونه طلاییش ایناست. مثلا اینجوری بهش بگو که وقتی دارم با تو حرف میزنم احساس میکنم دارم با بهترین نسخه خودم حرف میزنم. این جمله میگه تو باعث میشی من بهترین خودم باشم و این یه هدیه بی‌نظیره. جمله بعدی اینه، گاهی به تو که نگاه میکنم میفهمم که زیبایی واقعی فراتر از چیزیه که با چشم میشه دید. خب این یه تحسین چند لایه است که هم ظاهر و هم باطن اونو نشونه میده. حالا میخوام آخرین دسته، یعنی دسته 5 رو بگم، جملات خاطره ساز که تا آخر عمر هم یادآوری میشن و گرمای خودشون رو حفظ میکنن. اون جمله ها به این صورتی که مثلا وقتی داری توی بارون قدم میزنی بهش اینجوری میگی، میدونستی که از امروز هر وقت بوی بارون رو حس بکنم به یادت میافتم؟ این جمله یه حس معمولی رو به نماد رابطه شما تبدیل میکنه. یا وقتی میخوای سورپرایزش کنی قبلش بهش اینجوری بگو، میخوام برات لحظه‌ای بسازم که حتی تو 80 سالگی هم با لبخند به یادش بیاری. این جمله نشون میده شما به آینده و موندگاری رابطه فکر میکنی. خانم عزیز، اگه تا اینجای ویدیو اومدی و هر کدوم از این جملات تکونت داد، یه لحظه مکس کن و از خودت بپرس چرا این جمله اینقدر برام مهم بوده؟ آیا چون مدت هاست کسی از ظاهر و شخصیتم تعریف نکرده اینقدر برام مهم بوده؟ یا شاید چون دلت یه رابطه امن و آروم میخواد؟ این جملات در واقع کلیدهای کشف نیازهای درونی تن. و آقای محترم، مهمتر از این که چی بگی اینه که چطور بگی. اگه این جملات از صمیم قلبت نباشن
مثل تولید عطر مصنوعی میمونه که بعد از چند ثانیه اثرش از بین میره. صداقت تو موقعی که داری این جملات رو میگی اونا رو تبدیل میکنه به گفتگوی به درد بخور و مفید. حالا نوبت توه. بهم بگو کدوم یکی از این جملات رو بیشتر دوست داشتی و به دلت نشست؟ یا خودت جمله‌ای داری که هیچ وقت فراموشش نکردی؟ خوشحال میشم داستانت رو توی کامنت ها برام بنویسی. و در پایان یادت باشه زیباترین جمله دنیا همونیه که از ته قلب بگی و به قلب یکی دیگه بشینه. پس عاشقانه زندگی کن. موفق و پیروز باشید.